مهمونمون هم اومد. سلام سلام، چطوری؟ خیلی خوش اومدین. بفرمایید. اوه کجا مهمون داریم؟ چه مهمونی؟ یه مهمون دارم که اسمش وقتی میاد، یعنی اسم خود مهمونه نه ها، اسم کاری که انجام میده میاد، 4 ستون بدن خانواده ها میلرزه. ولی خب خوشبختانه امروز دعوتش کردم بیاد یه خورده آرامش بده خانواده ها. تا وسط برنامه با ما بیا تا ببینیم چه خبره. تو همونجا بمون تا نوبتش برسه. بابای. سلام به مکس مانده این هفته خوش اومدین. طبق معمول 3 تا بخش داریم توی این برنامه. بخش اولمون سیاسی است، در مورد افتتاحیه مجلس داریم صحبت میکنیم و یک داستان تاریخی در مورد مجلس و نخست وزیران کانادا رو میخوایم بررسی کنیم. در بخش دوم یه نگاهی به این خونه زیبا میخوایم بندازیم. بعد یه مصاحبه داریم با یکی از کارشناسان یکی از بانک‌های بزرگ کانادا در مورد وام مسکن. 2 تا گزارش دیگر رو، یکی از بانک TD و یکی هم از CBC میخوایم نگاه کنیم در مورد آینده خانه‌سازی. و در بخش سوم هم طبق معمول هر هفته در شهر رو داریم. خب پس بریم این هفته مکس مانده رو با هم دیگه ببینیم. همونطور که میدونین آقای مارک کارنی نخست وزیر محترم پادشاه کانادا رو برای افتتاحیه مجلس کانادا دعوت کردن. البته پادشاه کانادا همون پادشاه انگلستانه که فردا و پس فردا، یعنی روز سه‌شنبه و چهارشنبه 26 و 27 می داره میاد شهر اتاوا که مجلس رو افتتاح کنه. The royals are headed to Ottawa next week for a trip to Parliament where Charles will deliver the speech from the throne. People are really embracing the fact that we're a strong, independent, united nation. Perry Bellegarde thinks Charles's visit will send a powerful message. Canada is a sovereign, independent nation, a strong, independent country, and he's King of Canada. The trip will be Charles's first visit to Canada as king. He had planned to go last year, but that changed after he was diagnosed with cancer. The last time a reigning monarch gave the throne speech in Canada was in 1977. I have always been full of admiration for what Canada is. During Queen Elizabeth II's reign. Mr. President, are you close? Charles's invitation comes at a time when Canada is trying to swat away the 51st state taunts coming from the White House. There are some places that are never for sale. But never say never. Never say never. اون دوستانی که میان میگن که کانادا پادشاهی نیست، کانادا پادشاهی هست، بازم تکرار میکنم پادشاهش همون پادشاه انگلستانه. اونایی که میگن اینجا مستعمره است و اینا نوکر انگلیسن و مستعمره انگلیسن و هرچی گاورنر جنرال یا فرماندار کل میگه باید اون انجام بشه، اونها هم اشتباه میگن و میخوام یک موضوع تاریخی رو در این مورد به شما گوشزد کنم. من مجبورم جواب دوستانی بدن که برام کامنت میذارن میگن نه تو نمیفهمید، گاورنر جنرال میتونه مجلس رو منحل کنه، میتونه نخست وزیر عوض کنه. به خاطر همین من مجبور شدم یک داستان تاریخی رو براتون تعریف کنم. در نتیجه این کلاه ریال استیتی رو ور میدارم و این کلاه خانوادگی معلمی رو بر سرم میذارم که یک درس تاریخی رو برای شما درس بدم. واقعیت قضیه اینه که گاورنر جنرال یا همون فرماندار کل یا نماینده ولی فقیه، نماینده پادشاه انگلستان در کانادا، این قدرت رو داشت که میتونست مجلس رو منحل کنه، در حقیقت نخست وزیران رو عوض کنه یا نخست وزیر رو تایید کنه. همین امروز هم تمام طی قوانین کانادا که داریم، نخست وزیر وقتی انتخاب میشه، نماینده ولی فقیه فرماندار کل کانادا باید ایشون رو تایید کنه و اگر قرار مجلس تعطیل بشه، فرماندار کل باید از فرماندار کل اجازه بگیرن که مجلس رو تعطیل کنن. ولی واقعا این اجازه ها فقط فرمالیته است یا واقعا میتونه اگر که یه درخواستی نخست وزیر به فرماندار کل بده و فرماندار کل قبولش نکنه؟ واقعیت قضیه اینه که نه، فرماندار کل یک نقش کاملا سمبولیک داره و هر چی نخست وزیر بهش بگه رو انجام میده. مثل همونی که آقای ترودا ازشون خواهش کرد که مجلس رو تعطیل کنن و ایشون هم مجلس رو تعطیل کردن. البته این سابقه تاریخی داره. در سال 1925 آقای ویلیام مکنزی کینگ که نخست وزیر کانادا بوده، همین بزرگواری که عکسش روی $50 های ما هستش، ایشون بیشترین سابقه نخست وزیر رو در تاریخ کانادا داره. 21 سال به صورت غیر متوالی، یعنی غیر پیوسته، ایشون نخست وزیر بوده. در سال 1925 که 4 سال نخست وزیر بوده، رأیگیری کردن
و ایشون با رأی حداقلی دوباره نخست وزیر شد. همون اتفاقی که برای آقای کارنی افتاد، با رأی حداقلی بود. یه 5-6 ماهی مثل اینکه چیز کرد، مجلس رو چرخوند و نخست وزیری که بعد دید اصلا حال نمیده این وضع و اوضاع، هیچ کس حمایتش نمیکنه توی دولت حداقلیه. بعد رفت به گاورنر ژنرال گفتش که آقا من میخوام دوباره انتخابات کنم. گاورنر ژنرال بهش چی گفت؟ نه دیگه اگه نمیتونی مملکت رو بچرخونی، من نماینده پادشاه تو کانادا هستم و خودم دولت تعیین میکنم. من تو دهن این دولت میزنم. من دولت تعیین میکنم. و ایشون دولت تعیین کرد و تو دهن دولت زد و رقیب ایشون که رهبر حزب محافظه‌کار بود رو نخست وزیر کرد. حالا چه اتفاقی افتاد؟ ایشون نخست وزیر شد. 1 2 3 روز سوم مجلس کانادا همه شاکی که یعنی چی، ما این همه زور زدیم، 1867 استقلال به دست آوردیم، حالا نماینده شاه انگلیس میاد برای ما نخست وزیر تعیین میکنه. در نتیجه زدن و نخست وزیر رو در عرض 3 روز رأی عدم اعتماد بهش دادن و اون نخست وزیر سقوط کرد و دوباره انتخابات انجام شد و دوباره آقای ویلیام مکنزی کینگ، همین بزرگواری که رو تصویرش $50 ما هست، نخست وزیر شد. ایشون بعد از این اتفاق به علاوه نخست وزیران کشورهایی مثل استرالیا، کشورهایی که در حقیقت اون زمان یه جورایی نیمچه مستعمرهای انگلستان بودن، جمع شدن رفتن انگلیس، گفتن آقا این داستان که نمیشه که ما میخوایم خودمون نخست وزیر تعیین کنیم، قرار بوده که ما یک کشور مستقل باشیم و شما هنوز میتونید دخالت کنید. در نتیجه اونجا تصمیم گرفتن که گاورنر ژنرال یا فرماندار کل دیگه حق نداره که چیزی رو به رأی خودش عوض کنه و هر چیزی که نخست وزیران این کشورها دارن میگن همون رو باید عمل کنه و امضا کنه. خیلی چیزای دیگه در دوران آقای ویلیام مکنزی کینگ اتفاق افتاد که میتونیم بهش اشاره کنیم که بعد از این که ایشون از انگلستان برگشت، رفت وزارت امور خارجه رو انداخت، سفرای خودش رو انتخاب کرد و برای هر کشوری سفیر کانادا رو مستقل کرد، وزارت خارجه رو انداخت. یکی از کارهای دیگه که ایشون کردش اینه که سیتیزنشیپی کانادا رو انداخت و خودش اولین سیتیزن کانادا بود. یعنی این بزرگوار که اینجا دوباره دارید می‌بینید اولین سیتیزن کاناداست. سیتیزنشیپی کانادا رو ایشون در دوران خودش رو انداخت. دیگه چیز جالبی که باید بهتون بگم در مورد ایشون اینه که ایشون مثل آقای هاشمی رفسنجانی عادت داشت خاطراتشون رو نوشته. از 18 سالگی تا 1-2 سال قبل از مرگش خاطرات روزانه‌اش رو نوشته و این خاطرات بعد از اینکه ایشون فوت کرد منتشر شد و تازه فهمیدن که ایشون چقدر خرافاتی بوده. یعنی در تمام طول وزارت ایشون که 21 سال نخست وزیر کانادا بوده، ایشون به ارواح اعتقاد داشته، نمیدونم میدیوم میگرفته، با روح مادرش صحبت میکرده، با روح سگاش صحبت میکرده، با روح گربه‌اش صحبت میکرده، با لئوناردو داوینچی صحبت کرده، در آسمان نشانه هایی میدیده. خیلی تصمیماتش بر اساس نشانه ها و اتفاقاتی بوده که داشته اون زمان میافتاده و فکر میکرده درسته و این خرافاتی بودن ایشون رو تا وقتی که ایشون نخست وزیر بوده تمام دولت سعی میکردن مخفی کنن و نشون ندن و مردم عادی متوجه نشن. از دیگر افتضاحات این بزرگوار این بوده که قبل از شروع جنگ جهانی دوم با آلمان سفر میکنه و عاشق آقای هیتلر میشه و در اون خاطراتش کلی در مورد آقای هیتلر صحبت نوشته که خیلی چقدر خوشش اومده، چقدر مملکت خوبی و فلان و اینا و خیلی رابطه خوبی با هیتلر داشته. ولی جنگ جهانی دوم که شروع میشه، چون انگلستان میره بر علیه آلمان اعلام جنگ میکنه تو جنگ جهانی دوم، کانادا هم تو رو درواسی گیر میکنه به خاطر اینکه بالاخره پدرش بوده کانادا انگلستان و تازه جدا شده بودن. ایشون هم اعلام جنگ میکنه بر علیه نازی ها. ولی در طول مدت جنگ جهانی دوم مهاجر یهودی از آلمان قبول نمیکنه و تنها کشوریه که در کشورهای غربی در طول دوران جنگ جهانی دوم خیلی خوش آمدگویی به یهودیانی فراری از جنگ جهانی دوم از آلمان نکرده و همیشه این در کارنامه‌اش هستش که یهود ستیز بوده. یعنی در طول مدت ایشون حتی یک نفر یهودی هم نیومده. یک شعاری اون زمان در اومده بوده که شعارش این بوده که none is too many، یعنی حتی هیچ کس هم زیاده از یهودیان اگر ما قبول کنیم. یکی دیگه از افتضاحات دولت ایشون در زمان دولت ایشون وقتی که اتفاق حمله پرل هاربر توی امریکا اتفاق افتاد، روز بعدش کانادا اعلام جنگ کرد بر علیه ژاپن و کاری که کردن این بود که ایشون 22,000 ژاپنی ساکن ایالت بریتیش کلمبیا رو به جرم اینکه اینا طرفداران و همکاران دولت متخاصم هستند، 22,000 ژاپنی رو که بعضیاشون حتی کانادین سیتیزن بودن، یعنی در خاک کانادا به دنیا آمده بودن، اینا رو خونه زندگی‌هاشون رو گرفتن، 22,000 نفرشون رو به کمپ‌ها توی آلبرتا منتقل کردن
و در نتیجه اموال اینا رو هم فروختن و خداحافظ شما رفت. یعنی 22,000 نفر رو اینا تو جنگ جهانی دوم به این جرم که اینا کشورشون با کانادا در جنگه ریختن و خیلیاشون هم دیپورت کردن. البته دولت کانادا سال 2018 در زمان آقای جاستین ترودو اومد عذرخواهی کرد به خاطر اتفاقاتی که در زمان آقای ویلیام مکنزی کینگ اتفاق افتاده بود در مورد یهودیان. از یهودیان عذرخواهی کرد. Despite the desperate plea of the Canadian Jewish community, despite the repeated calls by the government's 2 Jewish caucus members, despite the many letters from concerned Canadians of different faiths, the government chose to turn its back on these innocent victims of Hitler's regime. At the time, Canada was home to just 11 million people, of whom only 160,000. And while no words will ever erase their pain, it is our sincere hope that this apology will help them heal, that it will bring them some peace. و در سال 1988 هم آقای برایان مالرونی نخست وزیر کانادا هم از ژاپنی ها عذرخواهی کرد و یه مقدار غرامت هم به اون خانواده‌های ژاپنی دادن، ولی خب دیگه دیر بود. خیلی‌هاشون دیپورت شده بودن، خیلی‌هاشون جابجا شده بودن، زندگی‌هاشون نابود شده بود و رفته بود. Good evening. Japanese Canadians will remember this as the day when Canada finally moved to right a wrong committed against them 4 decades ago. It was during the Second World War. Thousands of people were forced into internment camps simply because they were of Japanese descent. They've been waiting ever since for an official acknowledgement of the injustice, and today they got it. An apology from the Prime Minister and compensation for their losses. Former internees call it a settlement that heals. Wendy Mesley begins our coverage in Ottawa. I speak for members on all sides of the House today in offering to Japanese Canadians the formal and sincere apology. It was the apology Japanese Canadians had waited more than 40 years to hear. اینه که فرماندار کانادا دیگه قدرتی برای اینکه بگه نه یا آره یا مخالفت کنه رو دیگه نداره. هر چی که نخست وزیر بگه انجام میده. این اتفاق رو اگر میخواین سرچ کنیم به نام کینگ بینگ افر معروفه. کینگ الکساندر مکنزی کینگ هستش و بینگ هم اون فرماندار کل در زمان بوده، در زمان خودش بوده که بهش میگن کینگ بینگ افر. اینه که اگر از این سبک برنامه خوشتون میاد، حتی یک چیز جدیدی یاد گرفتید، ما 90% بینندگانمون سابسکرایبر ما نبودن، خواهش کردیم، الان 70%شون نیستن. اینه که اگه این برنامه به دردتون خورده، جالب بوده براتون، خواهشاً اون دکمه سابسکرایب رو فشار بدین که ما بتونیم این ریت رو حداقل به 50% برسونیم. لایکش کنین، برای یکی از دوستاتون شیر کنین که میریم بخش دوم برنامه رو با همدیگه ببینیم. خب من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن. امروز اومدم این خونه زیبا در خونه آدرس 86 تامارک تریل در شهر آرورا رو بهتون نشون بدم. بریم با هم دیگه این خونه رو ببینیم که حیف واقعا. خب این خونه زیبایی که میبینین یک خونه دیتچت 4 خوابه هستش توی شهر آرورا. یعنی 4 تا خواب بالا داره، یه بیسمنت فینیشت واکات با 2 تا خواب هم توی بیسمنت داره. یعنی بیسمنت تو بیسمنت نه ها، 2 تا خواب توی بیسمنت داره، 4 تا خواب بالا داره، یک آشپزخونه بسیار بزرگ، یخچال ساید بای ساید، مایکروویو، کلی مخلفات، هر کی بخواد اینا رو هم روش میدیم. بعد اینور فامیلی روم داره. این فامیلی رومش با شومینه و خیلی فضا داره. بالای 2400 اسکوئر فوت این خونه. آشپزخونه‌اش انقدر بزرگه که یه دونه میز 6 نفره بریکفاست اریا داره که راحت میتونین اینجا صبحانه‌تون رو بخورین. یه دونه هم بار داره اونور و رو به این دک زیبا و استخر اباو گراند توی حیاط و این حیاطی که توی قسمت بعدی برنامه خواهید دید. از این ور قسمت ناهارخوریش راه داره با آشپزخونه. اون چیزی که ایرانی‌ها خیلی دوست دارن که اینه که میخوان ناهارخوری و پذیرایی با هم دیگه سر هم باشه، این خونه اون رو داره. یک پذیرایی بزرگ با یه ناهارخوری بزرگ.
یعنی قشنگ ناهارخوری 6 نفره یا 8 نفره میتونید اینجا بذارید، به اضافه یک قسمت پذیرایی بزرگ که یه ست کامل مبل توش جا شده. میبینید منظره بسیار زیبای بیرون رو داره. ورودیش کاملا اینترلاک شده، اینترلاک ها پارسال عوض شده، درایویش پنک شده. نگاه کن اونجا قسمت تمام اینترلاک ها جدیده. دابل کار گاراژ هست و این پله های قوسی یا اسپایرال سرکیس هم داره که با هم دیگه بریم بالا. همونجور که گفتم طبقه دومش 4 تا اتاق خواب داره. از همه جالبترش این اتاق خواب مستر بدروم یا پرایمری بدرومش هست، دیگه مستر هم نمیگیم، که دبل دور داره، یعنی 2 تا در داره. وقتی باز میشه اون پیکچر ویندو رو داری، یه پنجره بزرگی که هیچ میله‌ای هم وسطش نیست که میتونی قشنگ منظره زیبای بکیارد رو از اونجا ببینی. خب اتاق خواب دوم داریم. اتاق خواب دوم هم باز پنجره‌های خیلی خوب، خیلی نورگیر و یک کلازت دبل دور داره. میریم سراغ اتاق خواب سوم. باز هم اینجا یه اتاق خواب با سایز بسیار خوب و دوباره یک کلازت دبل دور و این تابلوهای زیبا. اگه پولشو بدین تابلوها رو هم میذارم روش. و میریم اتاق خواب 4 رو. پنجره های تقریبا قدی با نور بسیار خوب و بازم کلازت دابل دور. خب اینجا همونطوری که میبینید ساید خونه است که بازم اینترلاک‌ها همه عوض شده. میای اینجا یه گیتی داره که میره سمت حیاط و قشنگیش اینه که هم زنگ داره، اگه بخوای اجاره بدی میتونی اونجا زنگ بذاری براش و در کلید داره که فشار میدی و میری تو. بیا تو. این دریه که به لاندری روم میخوره و این پلاییه که میره سمت بیسمنت. خب این بیسمنتی که میبینی یه بیسمنت بسیار بزرگه، یه آشپزخونه فوق العاده بزرگ داره، بازم اپلاینسز های خوب میده، مایکروویو خوب داره، گاز خوب داره، دیش واشر داره، ساید بای ساید فرنچ دور فریج داره، یعنی به اینا میگن فرنچ دور این 3 قسمتی ها. خب همش هم استینلس استیله، شومینه داره، دکه با اون قشنگی داره و از همه جالبتر این اتاق خواباشه. بیا با هم دیگه اتاق خواباشو ببینیم. در به این بزرگی، نورگیر، اصلا بیسمنت نیست، این مثل خونه است دیگه، اصلا حالت بیسمنت نداره، مثل خونه است. اینجا یه عالم کلازته برای اینکه اگه چیزی میخوای نگه دارید، وسایلی میخواین، و کلی هم دوباره جای انباری توی این قسمت ستایی داره. 3 تا کلازت بزرگ اینجا هستش. خب و اما اتاق خواب دوم. اتاق خواب دوم باز هم یه اتاق بزرگ با یه پنجره نورگیر و اینجا که میبینی این دریه که به راه پله بالا میخوره که الان بستن. اگه بخوای این در رو میشه قشنگ کاتش کرد، درش هم موجوده، میشه درش رو گذاشت و این واحد بیسمنت ربط پیدا کنه به طبقه بالا. و این هم سرویس بهداشتیش، یعنی تمام دوش و اینا همه رنویت شده، بسیار زیبا. واقعا آدم احساس بیسمنتی نمیکنه. این یعنی میشه قشنگ به عنوان یک واحد مجزا اگه یکی بخواد میتونه کارش انجام بده، به صورت یک واحد لیگال استفادهش کنه، یا اگه میخواد فامیلی کسی باهاش زندگی کنه توی خونه باشن، دوست آشنا، میتونه با هم دیگه اینجا رو به عنوان 2 واحد استفاده کنه. زمینش هست 53 در 117 فیت. خونه دیتشت توی یکی از محله‌های ساکت و بسیار عالی آرورا قرار گرفته. می‌بینید فقط صدای پرنده و جیک جیک پرنده ها اینا میاد. بسیار خونه خوبیه. اگر که دوست داشتین حتما با شماره 416 880 6834 با من تماس بگیرید. ضمن اگه خواستین خونه‌تون رو بفروشید، مثل این خونه شوکیسش کنید، یا خونه دوست داشتین بخرید، یا خواستین مشاوره وام مسکن بگیریم، میتونین برین تو وبسایت meetmax.ca. همونجا 1 ساعت وقت مشاوره رایگان به صورت حضوری یا به صورت آنلاین با من رزرو کنین که با هم دیگه بشینیم ببینیم که چجوری میتونیم کمکتون کنیم. ولی این خونه رو از دست ندید. اگه دوست داشتین حتما اینو بفرستین برای یکی از دوستاتون
که اگه علاقه داره توی آرورا خونه بخره که خونه خیلی خوبی از دستتون نره. میریم با مهمون بعدی برنامه در مورد وام مسکن صحبت کنیم. Let's go. خب در این قسمت برنامه میرسیم به مهمون ویژه این هفتمون، خانم حمیده حسینلو از قسمت وام مسکن یکی از بزرگترین بانک‌های کانادا، بانک آف مونتریال، یعنی بانک مونتریال. خب حمیده جان سلام، خوش اومدی به برنامه مکس ماندی. مرسی، ممنون. سلام عرض می‌کنم خدمت بینندگان مکس ماندی. همونطور که محرم جان گفتن، حمیده حسینلو هستم، مشاور وام مسکن از بانک آف مونتریال. در خدمت شما هستم امروز. خب میدونیم که وام مسکن از اون چیزاست که اسمش میاد 4 ستون بدن آدما میلرزه. یعنی من خودم هنوز که میخوام مثلا یه جایی وام بگیرم، یه کاری بکنم، یه رینیوالی بکنم، اصلا دست و پام میلرزه. به هر صورت امروز حمیده دعوت کردیم که یه خورده آرامش بده، راهکار به ما نشون بده که چه اتفاقاتی در بازار وام مسکن داره میفته، چه محصولات جدیدی توی وام مسکن اومده و چجوری میتونیم به هموطنان فارسی ایرانی و فارسی زبانان گویندگان فارسی زبانمون از کشورهای دیگه کمک کنیم در مورد وام مسکن. خب حمیده جان به ما بگو که چه پروداکت‌های جدیدی داری که به درد جامعه خودمون میخوره. خیلی عالی. حتما پروگرام که ببینیم توی بانک آف مونتریال پروگرام خیلی زیاده. یکی از بهترین پروگرام هایی که ما در حال حاضر توی BMO داریم نیو تو کانادا هست یا تازه واردین به کانادا هستن که اینها از زمان لندینگشون تا 5 سال بعد میتونن به عنوان نیو تو کانادا محسوب میشن. این خیلی مهم هست که از ایران و یا از هر کشور دیگه‌ای که میان میتونیم از اونجا استفاده کنیم. درآمد رو از ایران حساب میکنیم. درآمد رو از ایران استفاده کنیم. دلارش چیه؟ دلار جهانگیری حساب میکنیم. دلار خیلی خاصی استفاده میکنیم که زمانی که میخوایم اپلیکیشن رو بذاریم ما رجوع میکنیم به سایتی که مصوب خود بانک هست، از اون استفاده میکنیم و درآمدان نجومی میشه. یعنی قابلیت، یعنی واقعا از دلار جهانگیری، یعنی دلاری از دلار جهانگیری ارزان‌تره. آره. و تا سقف 2 میلیون دلار وام میدیم، نه خرید 2 میلیون دلار، وام میگیریم و حتما مینیمم 35% رو باید داشته باشن. یه پوینت خیلی خیلی مهمی که هست و BMO فقط تنها بانکی هست که این رو داره، بودن پول در کانادا رو که بقیه بانک ها 90 روز رو حتما میخوان، ما اون رو فقط 15 روز نیاز داریم داخل کانادا باشه. این استیتمنت ها رو شما اصلا اصل جنس دیگه این اصل جنسه برای نیو کامرا که اومدن و میخوان خونه بخرن، این حقا معروف اصل جنسه. بریم روی پروگرام که برای پزشکا داریم. برای پزشکا پروجکتد اینکام داریم ما برای عزیزانی که تو رشته پزشکی تحصیل میکنن و 2 سال آخر رزیدنسی هستن، هنوز یعنی به درآمد نرسیدن، میتونیم پروجکتد اینکام استفاده بکنیم و 3 سال بعد از فارغ التحصیل شدنشون که هنوز ممکنه کار نداشته باشن یا اینکه درآمد هنوز به اون حد نصابی که بتونن برای درآمد بالایی کوالیفای بشن، برای وام بالاتری کوالیفای بشن رو نداشته باشن، ما هنوز میتونیم پروجکتد اینکام رو داشته باشیم. پروجکتد اینکام یعنی این که میگن که این آقای دکتر، این یعنی دانشجویی که دانشجوی پزشکی هستش، 2 سال دیگه تمام میکنه، 3 سال بعدش کار میکنه، قراره انقدر در بیاره، درآمد 5 سال دیگهش رو امروز براش حساب میکنن، بهش وام مسکن میدن. لازم نیست درآمد داشته باشه که دانشجوه، ولی درآمد 5 سال بعدش رو حساب میکنن، میگن اگه فارغ التحصیل بشه انقدر بهش وام میدیم دیگه. درسته؟ 100%. و مهمتر از این که بعد از فارغ التحصیلی 2 سال قبل از فارغ التحصیلیشون که هنوز توی دانشگاه هستن دوره رزیدنسی رو میگذرونن، اون هم میتونیم ما پروجکتد اینکام استفاده بکنیم. بابام گفت برو پزشکی بخون، گوش نکرد. پروگرام بعدی که میتونیم بهش اشاره بکنیم ورک پرمیت هست. الان تقریبا 2-3 سال هستش که نان رزیدنت رو دولت خب استاپ گذاشته. اون تا کسایی که با ورک پرمیت میان توی کانادا مینیمم 183 روز بایستی که از ولیدیتی ورک پرمیتشون مینیمم باشه از زمانی که اپلیکیشن رو ما میخوایم بذاریم و اینم باز اینکام اوورسیز رو میتونیم استفاده کنیم. منتها مقداری که کوالیفای میشن کمتر از نیو تو کانادا هست، کپش 1.5 میلیون هست. اون شرایط خاص خودش رو داره که بعدا میتونیم کیس بای کیس رو دیتیل بریم و بسته به کیس هر مشتریا در موردش صحبت کنیم. خب چون دیگه زیاد وقت نداریم، میخواستم بهتون بگم که ما
تیم ما و تیم خانم حمیده در بانک آف مونتریال روز چهارشنبه 28 می از ساعت 11 تا 3 بعد از ظهر در شعبه یانگ استیز توی سنتر پوینت مال هستیم. اگر دوست داشتید بیایید اونجا سوالاتون رو بکنین. اگر روز چهارشنبه نرسیدین، روز جمعه هم ساعت 11 تا 3 بعد از ظهر در شعبه یانگ و شپرد توی شپرد سنتر هستیم. باز هم با تیم ما و خانم حمیده که میتونیم اونجا هم کمکتون کنیم برای خرید یا فروش خونتون و در مورد وام مسکن هم اگه سوال داشتین هم من هستم هم خانم حمیده هستش. حمید جان دست در نکنه، اگه پیغامی چیزی داری بگو که بریم برای ادامه برنامه. خواهش می‌کنم. خیلی ممنون از شما اولا که این فرصت رو به من دادین. از هموطنان عزیز اگر سوالی باشه با من میتونین تماس بگیرین. شماره من هست 647-239-5454. همیشه اویلیبل هستم و خوشحال میشم پاسخگوی سوالاتتون باشم. بسیار عالی. ممنون. در این قسمت میخوایم بریم 2 تا گزارش رو در مورد وضعیت بازار مسکن و آینده بازار مسکن ببینیم. قبل از اینکه بریم این 2 تا گزارشی که براتون انتخاب کردم رو ببینین، 2 تا تیکه میخوام بذارم از وزیر مسکن قبلیمون یعنی آقای شان فریزر و وزیر مسکن جدیدمون آقای گرگر رابرتسون که ببینیم که اینها وقتی ازشون سوال میکنن که آیا قیمت مسکن میاد پایین یا نمیاد پایین، گیر میکنن و فقط سعی میکنن که خبرنگارا رو بپیچونن. I just want to ask you straight out here. Do you think Canada's home prices need to fall, even though that hurts homeowners? Okay, so this is the million-dollar question, right? The host of CBC's Front Burner podcast, Jamie Poisson, asking Canada's housing minister a very pointed question. Do you think Canada's home prices need to fall? I think that we need to adopt policies that are going to offer new products in the market at lower prices than people have now. So you hear the political jiu-jitsu that he just had to do to answer that question in a way that doesn't freak out 66.5% of Canadians, right? Just a day into his new job as Minister for Housing and Infrastructure, former Vancouver Mayor Gregor Robertson is sparking controversy with his answer to this question. Do you think home prices need to go down? No, I think that we need to deliver more supply, make sure the market is stable. It's a huge part of our economy. We need to be delivering more affordable housing. But Robertson says doing that will be a long road. It's very ambitious. It's going to take us years to really scale up. We're going to have to leverage Canadian technology with offsite manufacturing. We've got a lot of work to do on this, and it doesn't happen overnight. Housing is a slow-moving creature, and we got to do everything we can to speed it up. واقعیتش اینه که 2/3 کانادایی‌ها صاحب مسکن هستن. اگر قیمت مسکن بیاد پایین، 2/3 کانادایی‌ها ناراضی خواهند بود. از اون ور اون 1/3 دیگه که خونه ندارن دارن فشار میارن که قیمت مسکن بیاد پایین و بتونن برن توی به قول معروف لیگ خانه‌دارها عضو بشن تو اونجا. و این یه مسئله‌ایه که این دولت هیچ کدوم از این دولت‌ها نتونستن بالانسش کنن که ببینن چیکار باید بکنن، چون ارزون کنن 2/3 کانادایی‌ها شاکی خواهند شد، اگه گرون بمونه اون 1/3 کانادایی‌ها شاکی خواهند بود. حالا 2 تا گزارش رو می‌خوایم با هم دیگه ببینیم. گزارش اول از CBC نیوز هست که میگه که به خاطر اینکه سیستم مهاجرتی کانادا بیشتر آدمای تحصیل کرده رو داره میاره، در نتیجه کارگر ساده برای ساخت مسکن کم هست و نمیتونن به اندازه کافی خونه بسازن. یعنی آدم نیست که خونه بسازه. Canada is on the cusp of a housing construction crisis. We are really struggling with getting the right type of workers. There aren't enough people to fill the jobs that are needed, those that don't require a certificate or degree. It's something that we all need to be very concerned about. The country's immigration system favors highly skilled workers, something that won't just affect the cost of housing, but the price of fixing our aging municipal infrastructure. If these issues aren't addressed, we're going to deal with problems like rising costs on construction projects. Making those projects and the prices of homes even more unaffordable. So here we are in front of one of our townhouse sites. On the outskirts of London, Ontario, work is steady on a new subdivision. We have lots of people that have been sitting on the sidelines waiting for more housing to come on stream. That wait could get even longer if a looming problem isn't addressed. Well, we are really struggling with getting the right type of workers.
into the residential construction industry. General laborers that you would... Sue Wastel is the president of Wastel Homes, a real estate developer in the area. She says she is desperate for framers, tile setters, general laborers, those who learn on the job and move up through the ranks, those who don't necessarily need a degree or certificate. We just haven't been able to keep up domestically. And what we're seeing on the immigration side is that the type of workers that are being brought into Canada are not necessarily the workers that we need. Some in the industry say the problem is the federal points-based immigration system. It's outdated, bringing in the most highly educated and skilled. It's those jobs that require an apprenticeship or a certificate, but that's not the type of expertise we need. If we don't meet that quota of workers that we need, what's the effect? It's going to drive up pricing of new homes. So it's something that none of us want. But everybody's dealing with the same struggles. So homes could get a lot more expensive, though it's not just residential construction that's experiencing the pinch. Bigger projects, including municipal infrastructure repairs and builds, are also at risk. We're worried. The last National Infrastructure Report card said that 40% of our water and wastewater assets were in fair to poor condition. و در این قسمت هم میخوایم ویدیو یک مصاحبه با یکی از کارشناسان بانک تیری رو ببینیم که ایشون هم در مورد ساخت مسکن همین مسئله رو داره، همون مسئله‌ای که ما در مورد ساخت خونه‌های ماژولار صحبت کردیم رو همون رو داره، بحثش رو داره و میگه که به نظر میاد که این خانه‌های ماژولار رو اگه بسازیم مثلا شاید طرفدار نداشته باشه. یعنی ما باید اول ببینیم که مردم خریدار این تیپ خونه‌ها هستن، بعد بریم این همه سرمایه گذاری کنیم و این خونه‌ها رو بسازیم. و تازه نمونهش هم درست حسابی ساخته نشده. چیزی نیستش که بتونیم به صورت عادی بررسی کرده باشیم و به صورت علمی بررسی کرده باشیم که مردم این تیپ خونه‌ها رو دوست دارن و خواهانش خواهند بود و این خونه‌ها رو خواهند خرید. این گزارش هم با هم دیگه ببینیم. We talked at the start about this 500,000 target that Carney set. We don't even think it needs to get there. Like, our view is that even if we got to 400,000, which is still a heavy lift, would be enough to bring affordability back to at least a pre-pandemic level before we saw this huge spike in affordability as a result of everyone staying home. But even to reach 400,000, we'd need to double or triple the growth rate of the construction labor force here in this country, which, if you sort of think about the kind of barriers or challenges that the sector... Yeah, I was going to say, are there any innovations, though? And like when you think about prefab, you think about those things, are they less labor dependent? I mean, this comes back to productivity in Canada and all that good stuff. But is there any innovation that makes that better? Definitely. I mean, if we did see prefab homes really launch, people were just like, this is something that I love. Yeah. You know, then yes, notionally we would need less labor if we did see a rising proportion of prefab homes. In fact, we already have prefab homes here in Canada. It was part of Trudeau's national housing strategy to build a lot of housing for marginalized populations. So women's shelters, recent newcomers, the unhoused population, all sorts of different kind of housing need, the sort of spectrum of housing need was being met by prefab homes. What is not clear is whether your average consumer is going to be interested in a prefab home, where prefab homes already are not part of the sort of notional housing system. Right. What are you used to? What do you like? Exactly. And that's sort of the kind of housing that we already have. That sort of sets the standard for what people expect to see. And would they be comfortable with prefab homes in place of that? We're not exactly sure. خب حالا میرسیم به قسمت برنامه دهشر. انقدر اینجا آرومه، یعنی صدای پرندگان و آرامش اصلا عالی. و اصلا تو برنامه برشهر امروز 3 تا بخش داریم. بخش اولمون یه خانواده‌ای هستن که رفتن بیسمنت خونه‌شون رو لیگال بیسمنت کنن به عنوان یه واحد اجاره‌ای که کانترکتور نامرد 80 خورده هزار دلار اینا رو شارژ کرده و هیچی هم براشون درست نکرده. With a shortage of affordable housing and families trying to earn extra money, more people are putting in basement apartments. Converting a basement into an apartment space is a big job, and you want to make sure you hire a company that can get it done right. Here's Pat Foran and Consumer Alert. Pat. Thanks, Nathan and Michelle. A Mississauga family decided they would put in a legal basement apartment in their home. They hired a contractor to do the work, but after the company was paid in advance $85,000, they left the job unfinished.
At this home in Mississauga, Gino and Christabel Carletti have a basement that is a mess. By now, it was supposed to be a legal basement apartment. This was our dream for our future when we retire. We're expecting to finish this last year to rent it out. Previously, the basement was finished, but the couple wanted to add a kitchen and separate entrance. The company they hired gutted the lower half of their home, but the Carlettis say they had to hire other contractors to complete work that was never finished, like this doorway. And they just took everything apart and they pretty much destroyed it. The renovation was supposed to be done within 2 months, but it's been dragging on for more than a year. The Carlettis paid a company $35,000 to start the reno. They asked for an additional $50,000 last September, but when they got a total of $85,000, the work came to a standstill. همونطوری که دیدین خیلی مهمه که وقتی که دارین کارهای رنوویشن میکنین، کارهای بازسازی خونه میکنین، از کانترکتورهایی که میشناسین یا اینکه دوستان آشنا استفاده کردن و مطمئن هستن استفاده کنین. نرین همینجوری آنلاین یکی رو پیدا کنین بدون که بشناسین. اگر نمیدونین ما کانترکتور داریم، با کانترکتورهای کار میکنیم که مطمئن هستن و کارشون رو درست بلدن انجام بدن و کارشون تمیز انجام میدن. و حتما یادتون باشه که هیچ وقت پولتون رو آپ فرانت، یعنی یک جا جلو به کانترکتورها ندین. همیشه شرط کنین در چند قسمت به اینا پرداخت کنین که مرتب که کار انجام میدن پولشون رو پرداخت کنین. اما در قسمت دوم در شهر یه اتفاقی افتاد هفته پیش که خیلی ناراحت کننده بود. واقعا قلب من به درد اومد. اونم یک جوون تینیجر 17-18 ساله با مست بود، با رانندگی با سرعت بالا در حال رانندگی با یه ماشین دیگه تصادف کرد و 3 بچه دیگر رو توی اون ماشین کشت و مادرشون رو راهی بیمارستان کرد. اینقدر داستان تلخ بود که ویدیوش رو براتون نمیذارم، ولی فقط گفتم که یه تذکری بدم که اگر بچه تینیجر دارین مواظب بچه‌هاتون باشین. اینایی که مشروب مصرف میکنن سعی کنین براشون اوبر بگیرین یا با یکی از دوستان دیگه‌ای که مطمئنین که مشروب نمیخوره بفرستشون مهمونی اینور اونور، چون واقعا این بچه هم خودشون نابود کرد، هم چند خانواده رو عزادار کرد. خانواده خودش واقعا بدبخت شدن، گرفتار شدن و خودش تا آخر عمرش از عذاب وجدان ناراحت زندگی خواهد کرد. اینه که خیلی مواظب باشید در مورد مشروب خوردن و رانندگی. اما در قسمت سوم در شهر، برای اینکه این غم و غصه رو بشوره بره، یه آتشبازی می‌خوایم ببینیم که برای روز ویکتوریا دی درست شده بود که تقریبا تو مایه‌های آتشبازی‌های چهارشنبه سوری خودمون بود که ترکوندن که پلیس دیگه صداش در اومد که آقا این چه وضع و اوضاعیه. حالا اگه اینا میومدن چهارشنبه سوری ما رو تو تهران می‌دیدن چیکار می‌کردن؟ A chaotic scene in downtown Kitchener. I just wanted to catch the chaos. People were running. It was just a lot. And I just wanted to catch that energy. Danny Atkins was crossing through the park to make her way downtown. And just as I turned on my phone, that's when the firework went off. So yeah, there was definitely a little bit of fear, like what's going to happen, especially as a mom. I'm with my child here. The scenes from last night similar to incidents last year on Victoria Day. And repeated again last year on Canada Day with large unruly crowds shooting fireworks at people. If you have video, if you have images of anything that was going on downtown last night, to please reach out and contact us. According to regional police, they received 68 complaints Monday night and made several arrests with several more investigations ongoing. All arrested and charged with mischief-related offenses. And each of those incidents involved the reckless and careless use of fireworks. In addition to people shooting fireworks while on foot. And some were also in cars traveling by that were shooting the fireworks out of the car they were in. Police say they had resources in the park prior to the incident, but had to pull in additional officers from across the region and the OPP. The city closed the park late Monday night. Today, Mayor Barry Verbanovic saying he does not condone what took place while thanking first responders. بارون گرفت، ما هم رفتیم. قربان شما تا مکس ماندی آینده. خدا نگهدار.